پیامبر صلی الله علیه و سلم به حضرت علی کرم الله وجهه فرمودند: ای علی، آیا میخواهی جسدی تو در آتش دوزخ حرام گردد؟ حضرت علی کرم الله وجهه فرمودند: آری یا رسول خدا صلی الله علیه و سلم. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند: یا علی، 4 مرتبه بگوی: لا اله الا الله الملك الحق المبين، لا اله الا الله الملك الحق المبين، لا اله الا الله الملك الحق المبين، لا اله الا الله الملك الحق المبين. دوستان عزیز و گرامی قدر، حتما در کانال آبونه شوید و هر گونه سوالاتی که دارید در زیرنویس یعنی در کامنتاریه بنویسید. حتما لایک بمانید و در کانال نیز آبونه شدن را فراموش